به به، مزه طلا میده. برای مارمالاد پیاز حتما باید از پیاز قرمز استفاده کنیم. 4 عدد پیاز قرمز رو پوست میگیریم و خرد میکنیم. توی یک تابه پیازهامون رو با 50 گرم کره سرخ میکنیم تا جایی که نرم بشن. چهار قاشق غذاخوری شکر اضافه میکنیم و مخلوط میکنیم. یک قاشق چایخوری نمک و یک قاشق چایخوری فلفل سیاه اضافه میکنیم و هم میزنیم. چهار قاشق غذاخوری سرکه بالزامیک. یک لیوان آب سرد اضافه میکنیم و با شعله خیلی کم اجازه میدیم تا مارمالادمون جا بیفته. یادتون نره که باید مدام همش بزنیم که ته نگیره. به همین سادگی مارمالاد پیازمون آماده است. با برگر و انواع ساندویچ و خوراک گوشتی و پروتئینی میشه استفاده کرد و لذت برد. ممنون از همه شما شکم ایرانی های عزیز که تا اینجای ویدیو همراه من بودید. اگر نظر یا سوالی دارید توی کامنت ها مطرح کنید و اگر این غذا رو درست کردید حتما عکس یا فیلم برای پیج اینستاگرام شکم ایران بفرستید تا حتما توی ویدیوهای دیگه قرارش بدیم. ممنون از شما. تا یه ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.